جناب آقای وحیدی والی محترم ولایت هرات چون نفر اول ولایت هستند، غیر مترقبه به هرات باستان برگشتند. لذا با وجودی که جناب آقای زرگر رئیس سکتور دولتی شاید صحبتی داشته باشند، من هم به نوبه خود سلام ایشان خدمت شما برادران وسیله بشم. سه شب قبل هیئت محترم امنای حسینی هراتیا مشوره کردند که اگر جناب آقای وحیدی والی هرات تمایل داشته باشند، محفلی را در حسینی هراتیا در نظر بگیریم و با جمعی از دوستان و هموطنان در طیفه‌های مختلف دید بازدید داشته باشیم. امروز جناب آقای والی صحبت کردیم، اونا واقعا با اخلاص و صداقت علاقمندیشان را اعلام کردند که متاسفانه بنابر حادثه‌ای که امروز در هرات به وقوع پیوست، از او خاطر اونا تشریف بردن و امشب در جمع ما نیستند. هیئت عالی رتبه ولایت هرات به اساس دعوت رسمی جناب آقای استاندار رشیدیان استاندار خراسان رضوی و مشهد تشریف آورده بودند و ملاقات ها و مذاکرات بسیار مفید، مؤثر و مثبت انجام شد. طوری که همه دوستان میفهمند که الحمدلله مشترکات فراوان تاریخی و فرهنگی که ریشه در فرهنگ و تاریخ ما دارد، از گذشته های بسیار دور میان دو ملت مسلمان و همسایه وجود دارد. بنابراین سفر هیئت ها از افغانستان و از ایران به افغانستان به منظور حفظ این مراودات و این تعاملات و برای توسعه و گسترش این روابط و علایق انجام می‌پذیرد. شما می‌فهمید که ولایت غربی هرات با استان خراسان رضوی همسایه هست و همجوار هست. در پهلوی از این که ما روابط فرهنگی و انسانی و بشری داریم، روابط اقتصادی و تجارتی هم با توجه بر بنادری که در این دو استان وجود دارد و در داد و ستد و اقتصاد و تجارت ما نقش دارد، اهمیت و سزای خود داشته. از این رو این نوع سفرها چه به ایران و چه به افغانستان از اهمیت خاصی برخوردار است. همراه جناب والی صاحب صحبت کردیم که چند روز اونا در سفر رسمی بودند و در دید بازدیدها از نهادها و ارگانهای زیربطی که قبلا در برنامه ریزی شده بود و در پهلوی از یک بخشی از هیئت هم بخش سکتور خصوصی بود که تعدادی از تجار و سرمایه‌گذاران ما از هرات تشریف آورده بودند. برشان یادآور شدیم که ما به یک حساب یک قرن است که تعداد زیادی از هموطنان و مهاجرین ما را در جمهوری اسلامی ایران داریم. در این قرن 100 ساله نه، قرن 30 ساله یا 35 ساله 3 نسل است که ما در اینجا از مهاجرین با خود داریم. در اینجا در پهلوی از اینکه یک تعداد از هموطنان ما در بخش‌های اقتصاد و تجارت و سرمایه گذاری مصروف هستند و کار کردن، اما بخش‌های دیگری از جامعه ما هم هستند که در سایر بخش‌های دیگه فعال هستند. تعدادی از هموطنان خیر ما هستند که مؤسسات خیریه درست کردند، ایجاد کردند و عمرش هم بیشتر از 25 سال 30 سال و
15 سال میشه. اینا به نحوی هم در میان مهاجرین در خراسان رضوی و هم در افغانستان، در سایر ولایات افغانستان فعالیت‌های خیری و فعالیت‌های خیرخانه دارند. مراکز فرهنگی الحمدلله در اینجا ما داریم که تعدادی از دوستان و عزیزان ما مصروف در این مراکز فرهنگی هستند. مراکز مذهبی و دینی داریم که الحمدلله تعداد زیادی از علما و روحانیون ما در این نهادها و در این مراکز و در این مؤسسات مصروف ارشادات دینی و رساندن رسالت دین محمد صلی الله علیه و سلم برای هموطنانشان در ایران هستند. با توجه به اینکه سپاسگزاری می‌کنیم از نهادهای مسئول و زیربط جمهوری اسلامی ایران که این زمینه را مساعد کردن و این هموطنان ما در این عرصه می‌توانند که فعالیت داشته باشند. ما تیف‌های جوانان داریم، ورزشکاران داریم و معیوبین و معلولین داریم، نابینایان داریم. از طبقه خواهران هستند، بخش‌های مختلفی فعال هستند. اینا همه تیف‌هایی هستند که نیاز بر این است که دوستا و بزرگایی که از افغانستان تشریف میارن در ایران با این اقشار مختلف جامعه دید و بازدید داشته باشند و آگاهی پیدا بکنند از حضور از اینا، از فعالیت‌های از اینا و همچنان تبادل نظر صورت بگیره، پیشنهادات نظر صورت بگیره و تبادل افکار صورت بگیره در پهلوی از اینکه از مشکلات و چالش‌هایی که آن در اینجا دارند نیز وسیله برای دولت مرکزی افغانستان بوده باشد. و از طرف دیگه هم دوستایی که ما در اینجا داریم، مهاجرینی در اینجا داریم، با استفاده از حضور همچه هیئت‌های عالی رتبه در جمهوری اسلامی ایران بتواند هم شخصیت‌های دولتیشان را بشناسند و هر آنچه که دارند برسانند آنها. و همین مناسبت جلسات چند شبه دوستا ترتیب داده بودند در اونجا در پهلوی از اینکه ضیافت‌های به مناسبت افتخار هیئت بود، ولی یک سلسله صحبت‌های هم انجام شد که مفید و مؤثر بود. شما می‌فهمید که یک نکته بسیار مختصر دیگه اشاره می‌کنم بعد صحبت‌های من تمام می‌شد. خب افغانستان فعلا در یک مرحله بسیار حساس قرار دارد. طوری که همه دوستان در جریان هستند که پروسه انتخابات ما یک مرحله‌اش پشت سر گذاشتیم و حالا داریم که در مرحله دومیش گام برداشتیم و گام می‌برداریم. دشمنان افغانستان تلاش نهایت مذبحانه کردند که پروسه قبلی، دور قبلی انتخابات مختل بکنند که الحمدلله به همت مردم و با مشارکت شجاعانه و با شهامت مردم و نیروهای امنیتی افغانستان نتوانستند هیچ کاری را به فراروی انتخابات 16 عمل ایجاد بکنند. حالا دور دوم انتخابات میان دو کاندید پیشتاز کمپاینشان آغاز شده، مبارزات انتخاباتیشان آغاز شده از دیروز. در 24 جوزای خرداد ماه باز هم ما شاهد رفتن مردم و پای صندوق‌های رای هستیم. در این راستا دشمن باز هم چلنج‌هایی را با مردم ما و شما وعده سپرده که انشاءالله با همت و که ما شاهدشان در هرات بودیم که انشاءالله مردم باز هم به دهن از اینا یک بار دیگر مشت محکم خواهند زد و پای صندوق‌های رای خواهند رفت و سرنوشت خود را از طریق رای خود و از طریق تصمیم و اراده خود ثابت خواهند کرد و یک بار دیگر امیدم هم به مردم افغانستان و هم به بیرونها که یک مقدار شک و شکوکی را داشتند که مردم افغانستان یک مقدار به مردم سالاری و دموکراسی و نظاممند بودن باورمند نیستند، به اونا نشان خواهند داد که نه مردم افغانستان هم انسان هستند، مسلمان هستند،
سایر بشریت مانند سایر بشریت به همه باورها و ارزش‌های مدنی باورمند هستند. بنان یک بار دیگر انشاءالله مردم ما خود نشان دادند که ما طرفدار نظام مردم سالار و قانونمند در افغانستان خواهیم بود که انشاءالله دعوت میکنیم از دوستان که اگر امکانات و مدارک رفتن به افغانستان داشته باشند در 24 جوزا خود به افغانستان برسانند و پای صندوق‌های رای حاضر بوده باشند و سرنوشت خودشان و مردمشان و نسل‌های آیندهشان از این طریق رقم بزنند. بیشتر وقت شما را نمیگیرم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.